این اغتشاشات ویژگی‌های خاصی داشت. اول خشونت عریان در گونه‌شناسی کشته‌ها. فارغ از تعداد، اکثر کشته شدگان با چاقو، ایجاد خفگی و نزدیک به 60% آنها با ضربه نزدیک به سر کشته شدند. یکی از مجروحینی که ما دستگیر کردیم میگفت منو همون کسی زد که به اغتشاش دعوت کرد. بعد از اینکه مدتی گذشت با تیر منو زد، گفت شما دیگه به درد نمیخوری. از دیگر ویژگی ها مصرف مواد مخدر صنعتی از سوی عاملان اغتشاشات با هدف عدم تأثیرپذیری از احساسات انسانی و نودوستی و تشدید اقدامات